سلام سگلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با پارت دوم این کیف ایرلندی. بچه ها 2 تیکه رو، یه تیکش رو کامل اینجا هست، این تیکه رو کامل آموزش و وصل کردن و همه چیشو من بهتون گفتم توی پارت اول که گفتم اون تیکه رو هم خودتون وصل کنین دیگه به سلیقه خودتون. این اون تیکه دوم هست رو بعد از وسط بالا تا پایین رو من با نخ و سوزن همینجوری فقط با نخ و سوزن ساده به هم وصل کردم و شده. این الان چیزی که میبینید این هستش. الان من توری کیف که گفتم تو پارت قبلی گفتم این توری های کیف رو من گرفتم که اگه شد برای ایستایی بیشتر کیف من استفاده کنم. من 3 از این توری ها رو اومدم اندازه کیف ما. خب اندازه کیف ما که دور تا دور کیف ما 72 بود که ما تقسیم به 2 کردیم شد 36. خب ما 72 پایین کیف بود که 2 سانتی متر به بالا اضافه کردیم که 2 سمت بود میشه 4 سانتی متر، یعنی 76 سانتی متر پهنای بالای کیف ما هست. 72 سانتی متر پایین کیف ما. ارتفاع کیف ما هم 25 سانتی متر بود که من برای این توری 25 سانتی متر ارتفاع در نظر نمیگیریم. برای توری بدن ارتفاع رو 22 سانتی متر در نظر میگیریم، 2 تا 3 سانتی متر ازش کم. دوستان من ارتفاع کیف رو 22 سانتی متر قرار دادم و قبل از اینکه توریا رو به هم دیگه وصل کنم ارتفاعشون رو 22 سانتی متر قرار دادم، قیچی کردم و بعد رو هم دیگه قرارشون دادم و با پایه بست به هم وصلشون کردم. اتصال اینا به هم دیگه اینو با دستمون کامل جمع میکنیم، تو دستمون به این صورت نگه میداریم، به این صورت این نخم دور انگشتمون میپیچونیم و اینا رو لبه که گذاشتیم پایه بست میزنیم. جا برای این ورم پای بست میزنم تا اینجا. الان میخوام پایین کارو 72 بالای کارو 76 من علامت گذاری کنم و قیچیش کنم. 70 من میام اینو از اینجا الان بچه میخوام پایین کیفم رو اندازه بگیرم. شما هم اندازه کیفتون که اول پارت گفته بودیم دور تا دور اون حلقه رو اندازه گیرین تقسیم به 2. اینجا تقسیم به 2 نداریم، اندازه دور تا دور کیفمون هر چی که بود. برای من 72 بوده. 60 12 تا دیگه بیاد این میشه 72 کیف من. خب برای بالای کیف منم شده 2 سانتی متر از این ور رفتیم اون ور، 2 سانتی متر هم از اون ور خارج شدیم. برای بالای کیف 2 سانتی متر از این ور میام، 2 سانتی متر هم این اول دنبال میکنم دقیقاً از همینجا میرم بالا، بعد 2 سانتی متر میرم اون ور. خب الان بچه ها این خط رو به این خط وصل میکنم. این خودکاری که دارم من روی کار میکشم خودکار مخصوص پارچه است، به راحتی پاک میشه. اینم برای یه بار دیگه محکم‌تر. خب الان من میخوام اینجا رو قیچی کنم بچه‌ها. این است. حالا برای این ور کار
میگیرم از لبه کیف. بچه پایین کیف و بالای کیف کاملا مشخص هست، یعنی پایینش کمتر هستش. خب اندازه هم بگیرم که دقیق اندازه باشه. آره همون چیزی است که میخوام. بچه ها اینو هم رو حالت وارونه میذارین همین جایی که هست و اتوی بخار میزنین. اگه اتوی بخار هم نبود با اتوی معمولی یکم فاصله میدین به این فاصله، یا هم فکر نکنم این خراب بشه، من نمیدونم بچه ها، چون حالت چیز هستش نایلونی هست، ولی با اتوی بخار که مشکلی نیست، میتونید اتو کنید. اینو اتو میکنیم با اتوی بخار، کاملا کارمون صاف میشه. من اینو قبلا اتو کردم، الان فقط برای این که بگم چطوری اتو کنید بچه. از این صورت، از این سمت تا این سمت، بعد از بالا هم به این صورت میکشم. اگه کارم جمع شده باشه از هم دیگه باز بشن. اتو میکنیم و کار اتو شدهش از قبل اتو کرده بودم. خب حالا اینو میذارم یه گوشه. اینو میخوام آستر بکشم روی این. آستری که من میخوام زیر این کیف قرار بگیره، یه مقدار از همون کت قبلی باقی مونده، میخوام اون باشه که فکر میکنم به کارم میادش. آستر کیفو میذارم اینجا، به این صورت. یه مقدار از بالا، یه مقدارم از پایین آزادی میذارم. میخوام به این صورت تا کنم، به این صورت که وقتی این پایین کیف قرار میگیره این سفیده مشخص نباشه. و خط کشی میکنم. اول دور تا دور کارم رو میکشم، بعد دیگه آزادی میدم. 2 سانتی متر 2 سانتی و نیم فکر میکنم کافی باشه. خب اینم از این. حالا من آزادی دوخت میدم. آزادی دوخت برای چون میخوایم با دست بدوزیم. به اندازه 3 سانتی متر دور تا دور کار رو آزادی میدیم. کارمون هم باید سردوز کنیم که کارمون رو باید سردوز کنیم که نخکش نشه. ولی خب من به جای سردوز با فندک دور تا دور اینو میسوزونم. بچه اینو اگه سردوز دارین که بهتر سردوز میکنید، اگه نداشتین این کاری که من انجام میدم و انجام میدیم دور تا دور کارمون به این صورت. خیلی خب من دور تا دور اینو با فندک سردوز کردم. حالا میخوام بذارمش روی این کار اینجا و سنجاق بزنم. دور تا دور کارم رو سنجاق میزنم و با نخ و سوزن میدوزم به هم دیگه.
الان با نخ و سوزن دور تا دور کار رو میدوزیم. بچه ها برای قسمت بالای کار حتما از اون پایین دوخت انجام بدین که ما اون 2 سانتیمتر بالای کار به اون پارچه نیاز داریم، چون وقتی میخوایم زیپ رو وصل کنیم اون قسمت باید هیچ دوختی انجام نشده باشه. پس برای لبه بالایی از اون لبه پایین کار رو میدوزیم، میایم به سمت پایین. اینو هم که الان درست کردم دوختم میذارم روی این لبه بالای کیف هست، این لبه پایین هست که کوچیک‌تر هستش و کارو وارونه میکنم به این صورت و ارتفاع کیف رو من 3 سانتیمتر کوچیک‌تر بافتم. اینو میذارم اون پایین کار. ببین بچه ها این پایین کار میشه اینجا، من میذارم رو پایین ترین حالت کار اینجا. این لبه اول است دیگه، ما اندازه دقیق هست، اندازه پایین کیف و این دقیق است. حالا این صورت اینم یکی هم میذارم این انتها به این صورت بچه. حالا دیگه از اینجا من با نخ و سوزن به هم میدوزمشون. اینجا دیگه حفره است، ما سوزن رو که وارد کنیم میره داخل این حفره و کار دوختن ما واقعا راحت هستش. برای دور تا دور اینو بهش وصل کردم و این خیلی مهمه وقتی که وصل میکنین پشت کار رو کاملا چک کنی که حالت صاف باشه، چروکیده و جمع شده نباشه. بچه ها دقیقاً اندازه‌ای که من اینو گذاشتم که تاکید کنم برای لبه بالای کیف که ما از اون پایین 2 سانتیمتر فاصله میذاریم و از اون پایین من دوخت انجام دادم و چون که بعدا میخوایم زیپ وصل کنیم نباید کاملا اپلیکه ها به توری کیف وصل باشن، ولی برای پایین کیف از اون لبه کار رو وصل میکنیم. کف کیف رو میاریم و میخوایم وصلش کنیم به کیف. بچه ها این روی این میره و به اینجا اینجوری وصل میشه، همچی چیزی. وسط این کیف رو مشخص میکنیم از پهلو، چون این پهلوی کار هست. این پهلو رو به هم وصل کردیم، این پهلو برای ما مونده. دقیقاً وسط این کیف رو مشخص میکنیم اینجا. یه زنجاق میزنیم و اینو هم میاریم و میخوایم اینجا. بچه دیگه این کیفه چون الان ایستایی داره و یه ذره خشک هست، یه ذره این پایین کیف هست، یه ذره آدم اذیت میشه تا بدوزتش و به این صورت بچه ها قراره این به هم دیگه دوخت بشه. اینو میذاریم اینجا دور تا دور اندازه‌ای که بهتون گفتم درسته و دقیقاً همون اندازه بیرون میاد. اینو همین جوری که بدوزین میرسین دقیقاً به اینجا. کف کیفو هم با نخ و سوزن ساده بهش وصل میکنیم. حالا یکم با هم دیگه اینجا رو بدوزیم. از اینجا شروع میکنم. از حالت روی کار من از همینجا کار رو به هم دیگه میدوزم، سوزن رو وارد میکنم و این کار رو سعی میکنیم تمیز به هم دیگه بدوزیم. قبل از اینکه وصلم انجام بدیم تمام این نخهای داخل رو تو کار مخفی میکنیم که دیگه بعد که این وصل شد نمیتونیم این کیف رو وارونه کنیم و این نخها رو در بیاریم. یه ذره این لبه داخلی من دارم سوزن رو وارد میکنم.
نکته دیگر رو هم بگم. الان که من دارم این بدنه رو به کف کیف وصل میکنم، کل توری از اول تا آخر به کف کیف دور تا دور وصل میشه. اینجوری نیست که ما فقط با اپلیکه رو وصل کنیم، نه، ما خیلی مهم هست که کف کیف رو، توری کیف رو کامل وصل کنیم به کف کیف که کار ما هم ایستایی هم دوام داشته باشه، هم حفره داخلش ایجاد نشه. پس این توریه رو از اول تا آخر همزمان که دارین با نخ و سوزن اینا رو وصل میکنین، توری رو هم کامل به کف کیف وصل میکنیم. بچه اینجاهایی که یه ذره من این آستر مونده ولی خالی هستش، من یه بار دارم اینو وصل میکنم به این آستر به این صورت که از سمت آستر به کف کیف وصل بشه و دفعه دوم میام بافت لانه زنبوری میزنم وصلش میکنم به اپلیکه. اول وصلش کردم، الان دیگه میام به اپلیکه بافت لانه زنبوری میزنم که اینجا رو هم با بافت لانه زنبوری پر کنم. سعی کنید از این جا هم حتما بهش وصل کنید که بدنه کیف هم اون آستر، این توری و آستر هم به کف کیف وصل بشن. به این صورت دیگه به همین صورت ادامه میدیم، دور تا دور کار رو به همین صورت میدوزیم تا برسیم به جای اولمون. همزمان هم که میدوزین چک کنید که این اندازه ها دقیقاً تا اینجا باشه که یه وقتی کم یا زیاد نیاد، چون اندازه ها دقیق هست و الان هم توری بهش وصل شده و این توریه هم دیگه کش نمیاد. دقیقاً ما که کارو میدوزیم وقتی برسیم به این آخر این روی این لبه قرار میگیره. خب من اینا رو تا اینجا میدوزم و برمیگردم که این تیکه رو هم با هم بدوزیم. الان قبل از اینکه این دوتا تیکه رو به هم وصل کنیم، لایه توری رو یه لایه به همون اندازه‌ای بود که اینجا یه لایه رو هم دیگه قرار میدادیم و بافت انجام میدادیم، اینو هم همون یه لایه میذاریم رو هم دیگه و از این فقط رو توری بافت انجام میدیم، از بالا تا پایین رو میدوزیم. یه اون رنگ نخی هم که استفاده میکنیم همون نخی هست که قهوه‌ای رنگ آستر هستش. میگم وقتی دارین کار رو به کف کیف وصل میکنین مطمئن بشین که این توری کاملا به کف کیف چسبیده باشه. به این صورت بچه ببینید کاملا چسبیده، نه اینکه فقط اپلیکه ها رو سوزن بزنیم کفی. این توری حتما با به کف کیف بچسبه که وزن روی توری باشه که چسبیده به کف کیف، تا اینکه به اپلیکه ها وصل کرده باشیم و وزن روی اپلیکه ها باشه و اپلیکه ها خراب بشن. برای اینجا تا اینجا رو هم با اون رنگی که برای آستر استفاده میکنیم، رنگ نخ استفاده میکنم. اینو یه لایه، بهترین حالتی که ما میتونیم اینا رو بدوزیم به همون صورتی که اون تیکه ها رو بست زدیم. الان دیگه اینجا سخت بست زدن نمیشه. کاری که انجام میدیم یه لایه رو هم دیگه قرارشون میدیم و
با نخ و سوزن به هم وصلشون میکنیم. الان اینو وصل کردم. این نخ‌ها رو حتما گره بدین که کار باز نشه. الان دوباره اون رنگی که اپلیکه ها رو به هم وصل می‌کردیم و میذاریم و از این بالا تا این پایین یا پایین تا بالا فرق می‌کنه. این اپلیکه ها رو به هم دیگه وصل می‌کنیم.
خیلی خوب دوستان، اینجا رو ببینید. این من 2-3 بار توی ویدیو باز گفتم که بدونید خیلی واقعا این نکته مهمه که وقتی داریم از این بالا وصل میکنیم، این خودش همینجوری ارتفاع کیف 22 سانتی متر، 3 سانتی متر کمتر از این هست و وقتی هم داریم وصلش میکنیم، این هم گفتم با فاصله 2 سانتی متر اینو به اینجا به دوخت بزنید، بدوزین این دوختای دور تا دور لبه بالا رو و وقتی هم داریم وصلش میکنیم به این اپلیکه هم باز از رو همون لبه دوخت انجام بدین که ما اینجا رو داشته باشیم. اینجا رو چرا؟ خب اینجا رو بهتون میگم، چون وقتی ما میخوایم این زیپ رو وصل کنیم به اینجا، میخوایم که وصلش کنیم باید اینجا خالی باشه که ما بتونیم دوخت انجام بدیم. بچه من این توی این پارت برای اینکه من هنوز آماده نکردم، اینو وصل نکردم، تا همینجا میذارم کار رو و آموزش بند کیف هم بهش اضافه میکنم و همچنین این منگوله هایی که اینجا استفاده کردم و وصل کردن آستر رو اینو میذارم توی پارت بعدی، چون من هنوز وصلش نکردم نمیتونم که توی این پارت هم رو قرار بدم و بعضی از دوستان کیف رو وصل کردن و پیام گذاشتن که ایستای کیف خوب نیست. گفتم من زود اینو آپلود کنم که بدونید برای ایستای کیف من اینو استفاده کردم. خیلی خوب دوستان، بریم با هم دیگه این بند این دسته کیف رو درست کنیم. خب برای درست کردن دسته کیف ما به یه حلقه کیف، من 4 تا از این حلقه ها برای کیف استفاده کردم. به این حلقه ها نیاز داریم. یه دون گره میزنم و وصلش میکنم به این حلقه که میخوام دسته کیف بهش وصل بشه و همزمان که حلقه روی قلاب هست اینجا من پایه کوتاه میبافم، یه زنجیره میزنم و روی همین حلقه یه پایه کوتاه دیگه، یه زنجیره، یه پایه کوتاه، یه زنجیره، یه پایه کوتاه و یه زنجیره. شد 4 تا پایه کوتاه و 4 تا زنجیره. الان میام به این صورت میچرخونمش و وصلش میکنم به پایه کوتاه اولی، با پایه بست وصلش میکنم. خب الان یه دون زنجیره میزنم به این صورت. بچه ببینید اینجا به سمت ما هست، میخوام پای بست برگشتی بزنم، از اینجا کارو برمیگردونم به این صورت هستش. توی فضای زنجیره ها تک زنجیره قلاب فرو میکنم، یه دونه پای کوتاه برگشتی میبافم، یه زنجیره میزنم و میرم فضای زنجیره بعدی، قلاب فرو میکنم، یه دون پای کوتاه برگشتی میبافم، یه زنجیره و الان باز میرم فضای زنجیره بعدی، یه دونه پای کوتاه برگشتی میبافم و یه زنجیره، یه دونه. ما 4 تا پای کوتاه برگشتی که ببافیم با آخر رسیدیم. آخرین زنجیرمونم توش فضای زنجیره توش یه پای کوتاه برگشتی و یه زنجیره میزنم. الان برای بست دیگه ما بست انجام نمیدیم، میام توی فضای زنجیره‌ای که اینجا یه پای کوتاه برگشتی یه فضای زنجیره‌ای زدم، تو فضای زنجیره‌ای من پایه کوتاه برگشتی میبافم، یه زنجیره و میرم تو زنجیره بعدی، میشه بعد از این برجستگی اینجاست، و یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره. دوباره بعد از این برجستگی میام اینجا و
پای کوتاه برگشتی یه زنجیره رو میبافم. دوباره اینجا پای کوتاه برگشتی یه زنجیره، پای کوتاه برگشتی یه زنجیره. کار تکرار میشه تا به بلندی که میخوایم بر دسته کیف برسیم. الان کار یه ذره مشخص تر شد بچه‌ها. اینجا بخوام بهتون بگم ما کجا، یه زنجیره ما کجا هست، این برآمدگی رو میبینید، این بالاییه با این بالا با این بالا با این بالا، 4 تا برجستگی داریم. دقیقا بعد از اون برجستگیه اون یه زنجیره ما هست. اینجا غلاف فرو میکنم، دقیقا این وری کنیم یه زنجیرمون بعد از این برجستگیه هست. یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره میزنم، دوباره پای کوتاه تو فضای بعدی که میشه بعد از این برجستگی غلاف فرو میکنم و یه پای کوتاه برگشتی و یه زنجیره میزنم. دوباره بعد از این برجستگی میشه فضای تک زنجیره. یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره میزنم. این بعدش دوباره بعد از این و کار تکرار میشه بچه. خب حالا بخوام دوباره بهتون میگم الان برجستگی بیشتر شد. پس فضای تک زنجیره ما اینجاست. بعد از این برجستگی این فضای تک زنجیره اولمونه. بعد از این برجستگی بالای بالا، این فضای تک زنجیره دوم، برجستگی سوم میشه اینجا و این هم چهارمی میشه فضای تک زنجیره آخری. 4 تا فضای تک زنجیره داریم، همینجور داره میچرخه میاد بالا. حالا بعد از این برجستگی من تو فضای تک زنجیرش یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره و دوباره فضای زنجیره بعدی یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره، تو فضای تک زنجیره بعدی یه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره. اینو به اندازه‌ای که دوست دارین دستای کیفتون، بلندی دستای کیفتون، این کارو میبافیم تا اونجا برسیم. من میبافم و برمیگردم. به این صورت کار رو میبافیم تا به بلندی که میخواین بر دسته کیفتون باشه کار رو میبافیم. اگه سایز دسته کیف که من بافتم و بخواین بهتون میگم دقیقا. من کلا رو هم دیگه شده 44 سانتی متر من بلندی این دسته کیف هستش. من اینو میبافم تا به اون آخر برسم، بعد میایم این تیکه رو وصل کنیم به اون یکی حلقه. دیگه به اون بالا که رسیدیم و میخوایم وصلش کنیم به این حلقه، این حلقه رو میارم و میرم توی فضای زنجیره بعدیش که میخوام پای کوتاه برگشتی ببافم. اینجا دیگه پای کوتاه برگشتی میبافیم بچه ها، چون که دیگه به سمتی که داریم میریم.
و توی اون حلقه من پای زدم وصل کردم. یه بار دیگه انجام بدیم. اینجا که میخوام برم اینجا پای کوتاه برگشتی بزنم و قلاب فرو میکنم قلاب میبرم تو این و نخو به این صورت میارم بیرون. پای کوتاه برگشتیم و به این صورت میزنم یه زنجیره و میرم به فضای بعدیش که میخوام پای کوتاه بافم. قلاب که فرو میکنم میذارمش روی حلقه، نخ میگیرم میارم بیرون. پای کوتاه برگشتی یه زنجیره. حالا میرم با سومین فضای زنجیره سوم و روی حلقه قلاب فرو میکنم. پای کوتاه برگشتی یه زنجیره و آخریش میشه اینجا بچه میبینید اینجا و توی حلقه میذارم قلابم رو و پای کوتاه برگشتی یه زنجیره میزنم. رسیدم به آخر. الان بچه ها بست میزنم تو همون فضای زنجیره اول که وصلش کرده بودم به این حلقه. یه بست میزنم، یه زنجیره میزنم و این رو قیچی میکنم. خب این کار رو بچه ها محکم میکنیم. اول چند بار اینو محکم میکنیم، تو کار مخفی میکنیم، بعد میبریمش داخل. حالا من یه دوری به این صورت که مطمئن بشیم این کار باز نمیشه. خب الان قلاب فرو میکنم اینجا، اینو میگیرم میکشم بیرون. اینم از این دسته کیف. این دسته رو بچه من درست کردم و به این سمت و اون سمت کیف 2 حلقه بوده وصل کردم. این ور کار حلقه ندارم که بخوام وصل کنم. من اینو باز همون جایی که اینو وصل کردم میشه اینجا وصل میکنم، مثلا بین این و اینجا. فرقی نمیکنه. اینجوری نیست که ما فکر کنیم حتما نیاز داره حلقه باشه که ما اینا رو دور حلقه بپیچونیم. برای دستش هم اینا رو خریدم. اینو برای این دسته هستش بالاییه که من اینجاشو بافت انجام دادم و اینو به این حلقه رو توی اینا فرو کردم و این بافت انجام دادم که اگه اینا هم نباشه بچه اینا خیلی به کیف نما میدن. اگه خرازی ها هم دارن اینا رو بخرین خوشگل تر میشه کیفتون، ولی اگه نهایتا اینا هم نداشته باشین یا نخواین میتونین اینا رو بدوزین به کار. ولی من توصیه میکنم از اینا تو خرازی ها پیدا میشن بگیرین. و از این منگوله ها درست کردم. من منگولش رو مکرمه تک سوزنه گذاشتم. یه دونه الان میخوام آموزش بدم و میخوام با همین مکرمه خودش ببافم و بذارم کنار. این 2 تا 3 تا باشن. اگه دیدم حالا به هم دیگه نیام یه دونه دیگه از اینا میذارم. میخوام 3 تا از اینا این پایین باشه. حالا آموزش اینو با هم دیگه داریم. این من شبیه همون کمربند بافتم، کمربند ایرلندی، دقیقا همون جوریه، فقط مثلا تعداد زنجیره ها و این چیزا رو کوچیک‌تر درست کردم. حالا بریم اول این منگوله رو درست کنیم. بچه ها دور یه چیزی من اینو دور 4 تا انگشت پیچوندم. شما دور هر چیزی که دوست دارین. اگه میخواین مکرمه تک سوزنه استفاده کنید، یه رنگ دیگه که نمای خوشگلی هم به کیف میده، چونی که این شبیه این فقط چون بر تزیین است میتونه رنگای دیگه باشه. کاری که میخوام انجام بدم دور 4 تا انگشتم من اون تک سوزنه رو به این صورت پیچوندم که هر چقدر که شما دوست دارین 20 30 40 بستگی داره ضخامت کارتون و چقدر شما میخواین این بزرگ باشه. و اگه بخواین این بلندتر باشه دور نیازی نیست دور 4 تا انگشت بپیچونید. میتونید دور یه سر ظرفی یا هر چیزی که مستطیلی باشه یا هر چیزی که یه ذره ارتفاع داشته باشه بپیچونید. با توجه به همون سایزتون سایزش بزرگتر در میاد. وقتی به اندازه‌ای که خواستین پیچوندین، خب به این صورت، بعد از دور دست که در آوردین یه نخ میذاریم اینجا و اینجا رو با هم گره میدیم. 3 تا 4 بار میپیچونیم گره میدیم. شبیه این
میپیچونم، هی گره میدم، دوباره میپیچونم، بعد اینجا رو گره دادم، پایینش رو قیچی میکنم. این تا اینجای کار که من اینو در آوردم به این صورت. حالا بریم بافتش رو انجام بدیم. برای بافت اون منگوله‌ای که با تک سوزنه من بافتم، قلابم سایز 2.75 بوده، ولی این یکی رو من با همون قلاب سایز شماره 4، این یکی منگوله‌ای که با خود نخ 3 سوزنه هست، با قلابش سایز 4 بافتم. یه دونه گره میزنم به این صورت. 1 2 3 4 5 6 7. بچه‌ها بخواین بدونین چند تا زنجیر باب بزنین، دور این کارو میپیچونید. الان هنوز 7 8 9 10 11 12. این 12 تا کافیش هسته. 12 تا یه لحظه ببینم، یه ذره شده درست، همون 12 تا خوبه. دور این کارو میپیچونین، دور این وسط های منگوله. وقتی به هم دیگه رسیدن همونقدر زنجیره میزنین. بعد زنجیره اول رو این زنجیره رو با زنجیره اولی وصل میکنیم با پایه بست. الان یه دون زنجیره میزنم و داخل این حلقه من همونقدر که اینجا پای بلند زدم پای بلند میبافم. 12 تا بود، من 12 تا پای کوتاه باشه، پای کوتاه تو این میبافم. 3 4 5 6 7 8 9. پس من فاصله میذارم که 12 تا پر بشن، نه اینکه بیشتر بخوام بزنم. 12 تا من پایه کوتاه دور این زنجیرهای 12 تا زنجیره زدم. حالا به پایه اول با پایه بست وصلش میکنم. یه زنجیره میزنم، کارمو به این صورت میارم. این روی اصلی کار هست بچه‌ها. الان من میخوام پایه کوتاه برگشتی بزنم. تو پایه اول قلاب فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، 2 تا نخ رو قلاب، نخ میندازم به قلاب، 2 تا خارجی میشه پایه کوتاه برگشتی. یه زنجیره میزنم، پایه بعدی رو رها میکنم، میرم رو پایه بعدیش، پایه کوتاه برگشتی میزنم. یه زنجیره، یه پایه رها میکنم، میرم پایه بعدی، پایه کوتاه برگشتی میزنم. یه زنجیره، یه پایه رها، پایه بعدی، پایه کوتاه برگشتی. بچه من با اون مکرومه تک سوزنه کار ظریف شد، خیلی قشنگه. من اینو همینجوری درست میکنم، اگه قشنگ نشد با همون تک سوزنه اون یکی سومی رو درست میکنم. ولی خب شما اینو آخر کار میبینید. اگه خوشتون اومد با همون، اگه هم نه که با تک سوزنه استفاده کنید. خب یه زنجیره، یه پایه بعدی رها، رو پایه بعدیش من پایه کوتاه برگشتی میبافم. یه پایه بعدی رها، پایه آخر پایه کوتاه برگشتی میبافم. خب الان من یه زنجیره میزنم، میام توی فازای زنجیره اول و یه دونه پایه کوتاه میبافم. یه زنجیره میزنم، میرم فضای زنجیره بعدی. بچه فضای زنجیره ها مشخص است، این فضای زنجیره ها کاملا مشخص است، بینشون حفره‌های بزرگی هستش. میرم رو فضای زنجیره بعدی، یه پایه کوتاه برگشتی، یه زنجیره، فضای زنجیره بعدی، یه پایه کوتاه برگشتی، یه زنجیره، فضای زنجیره بعدی، یه پایه کوتاه برگشتی. ما میتونیم همین الان اینو از تو این حلقه بیارم بیرون، میتونیم هم اول ببافیم بعد بیاریمش بیرون. خب اون 2 تا بندی که دورش پیچونده بودیم کار رو، این
اینو میگیرم میذارم رو گلاب، اینو میارم از تو این بالا، هر جایی که بخوام این باشه، مثلا بخوام پایین تر باشم میذارمش پایین تر به این صورت. خب اینو همینجور نگه میدارم و پای کوتاه برگشتی زنجیرم رو میزنم. الان میرم رو سر اون فضای زنجیره، پای کوتاه برگشتی میزنم، یه زنجیره رو سر زنجیره بعدی، فضای زنجیره بعدی و داخل فضای زنجیره ها یه پای کوتاه برگشتی، یه زنجیره، فضای زنجیره بعدی، فضای زنجیره بعدی، باز فضای زنجیره بعدی، یه پای کوتاه برگشتی، یه زنجیره و تو فضای زنجیره ها تا جایی که این برسه اون بالا میبافم. بعد دیگه کاهشی دارم. به اینجا که میرسم فکر میکنم دیگه بلندی این کار اندازه است برای من. الان میخوام کم کم کارم رو جمع کنم. خب از این رج تو فضای زنجیره ها یه دونه پای کوتاه برگشتی میزنم. بعد دیگه اون یه زنجیره رو نمیزنم که بعد از اینکه یه پای کوتاه برگشتی میزدم یه زنجیره، اون زنجیره رو نمیزنم و میرم پای کوتاه بعدی، پای کوتاه برگشتی میزنم، دوباره پای کوتاه بعدی، پای کوتاه برگشتی میزنم، پای کوتاه بعدی، پای کوتاه برگشتی میزنم، به همین صورت. خب الان دوباره میخوام کارم هنوز جمع تر بشه. الان اینجا هستیم، میتونم با پای کوتاه رو سرشون رو بست کنم تا تمام بشن. یه ذره شد پای کوتاه سخت باشه، پای برگشتیم. خب به این صورت اینو میذارم یکی، میرم رو فضای زنجیره بعدی، دو تا فضای زنجیره رو یکی میکنم با دو تا با یه پای کوتاه، اینو و فضای زنجیره بعدی رو، دو تا فضای زنجیره رو یکی میبافم. دوباره میرم فضای زنجیره بعدی و بعدی، اینم از این. الان من کلا 3 تا برام پایه مونده، یه رو سر اینو هم میبافم. خب دیگه به نظر من کار من بالاش بسته شد بچه‌ها. خب الان کاری که انجام میدم، این زیر این بچه قلا فرو میکنم، از زیر این نخی که دور اون منگوله بسته بودیم قلاب از اونجا فرو میکنم. این کاموایی که اینجا داریم میبافیم، این حلقه رو میندازم رو قلاب، میبرم از زیر اون میارم بیرون و یه زنجیره میزنم. این باعث میشه این بیرون نیاد از اینو محکم نگه میداره به این صورت. حالا کاری که انجام میدم، اینو میکشم بالا. حالا اینو قلاب فرو میکنم دیگه، من اینو نیاز ندارم. این دوتا رو میکشیم میبریم این پایین. خب خیلی ضخیم شد ولی فکر میکنم بازم قشنگ میشه بچه ها. خب اینو میگیرم، یه حال من اینو میگیرم میکشم بالا. از بالای کار این حلقه رو میگیرم، از توش میارم بیرون، دقیقا روبروی این نخه میارم، روبروی این نخه. بعد اینو به اندازه که میخوام حلقم باشه میگیرم میکشمش بالا و اینجا بست میزنم دقیقا کنار این نخه، یک کوچولو کمتر. اینجا قلاب اینجا فرو میکنم،
اینو میگیرم میارم بیرون. وقتی آوردم بیرون اینجا بست میزنم و اینو میگیرم میکشم. الان دور این حلقه‌ای که اینجا هست پای بست یه زنجیره میزنم. پای بست یه زنجیره، دور تا دورش رو پای بست یه زنجیره میزنم. پای بست یه زنجیره، پای بست یه زنجیره، پای بست یه زنجیره تا برسم به اون آخر. پای بست یه زنجیره، به نظرم دیگه کافیه رسیدم به این آخر. الان که رسیدم به آخر یه مقدار نخ رو میذارم بچه ها به این صورت و قلاب از تو این در میارم. این حلقه رو میگیرم میکشم بیرون. اول اینجا رو من یه از تو این زنجیره در میارم که مطمئن باشم دیگه کارم بیرون نمیاد به این صورت و کارم رو محکم میکنم. الان اینو هم میبرم قاطی اون پایین. خب این هم از این. حالا اینجا رو قیچی میکنیم. خب دیگه بس. خیلی خوب بچه ها، به خاطر اینکه گفتم بعضی از دوستان توی کامنت ها ازم خواستن که ایستایی نداره کیف و منم چون کیف رو آماده نکرده بودم دیگه، یعنی آستر کیف هنو بس نکردم. میخواستم آستر رو بس کنم همه رو توی یک پارت آموزش بدم، ولی خب گفتم به خاطر اون دوستان اینو زودتر من آپلود کنم، چون بعضیا میخوان زود وصلش کنن و تا وقتی که اونا به اینجای کار برسن منم آستر رو وصل میکنم و پارت آخر که احتمالا یه پارت کوتاه هست میذارم برای آستر کار. اینم از این پارت و منگوله ها رو گفتم، بند کیف رو گفتم و برای بعد از این که وصل بند کیف رو هم بهتون گفتم و فکر میکنم برای این پارت همینقدر کافی باشه. امیدوارم که دوستش داشته باشین. خیلی ممنونم از همتون. خداحافظ.